برای مریم جان شما میتونین از طریق فیسبوک ما سوالایتان روان کنین. فیسبوک پیج ما است وانا مسکنیر، یا میتونین سوالایتان ایمیل کنین به aatv1000@gmail.com. چون که ما تلفن‌ها را جواب نمیتیم همشب و ما کوشش میکنم که تلفن‌ها را کمتر جواب بدم از طریق برنامه ما. خود دوستای عزیز، اگر درست شده باشه اوکی. حالا میبینیم اگر آوازشان درست شده یا نه. مریم جان حرف بزنه. خب یعنی فعلا این آوازتان میاد. یا وانا جان عزیز پخش مستقیم است فعلا؟ صدایتان اینه درست میاد. صدایتان آمد. امیدوار هستم که هر جایی که هستین همیشه صبر باشید. تشکر مریم جان، تشکر بسیار زیاد. اولتر یک سوال دارم ازتان. اینمی نام رئیس مریم از کجا کردین؟ واو. خب وانا جان عزیز، ما یعنی هیچگاهی خودمو به اسم رئیس مریم به کسی معرفی نکردیم. خب رئیس مریم یعنی کسانی که مثلا اشخاصی که لایف مرا میبینن اینو به من میگن رئیس مریم. بله. نام اصلی شما چیست؟ مریم جان. اوکی مریم جان، خوب ما یک سوال میکنم. شما به کجا کلان شدین؟ وانا جان عزیز، ما متولد کابل هستم، در کابل بزرگ شدم. اوکی. شما چند سال میشه که به خارج آمدین؟ شما حالا به امریکا هستین، لندن هستین، کجا زندگی میکنین؟ من فعلا در آمریکا هستم، یعنی فعلا در آمریکا زندگی میکنم. خب به امریکا هستین. شما تنها زندگی میکنین؟ بله تنها زندگی میکنم. خود تنها میکنین. شما اولاد دارین؟ بله خوشبختانه یک دختر دارم عزیز دلم. اوکی. اولادتان که شما زندگی میکنن به خود امریکا؟ بله. اوکی بسیار خوب. شوهر دارین شما؟ نه خیر. اوکی. خب مریم جان، کمک درباره خود صحبت کو. چند سال به افغانستان بودی؟ چقدر وقت میشه که اینجا آمدی؟ برای مردم که تو رو نمیشناسن کمک درباره خود صحبت کو. اوکی. مریم هستم، فعلا از استیت زیبای نیویورک صحبت میکنم و در افغانستان بزرگ شدم، در کابل. حدوداً بیشتر از 18 سال میشه که خارج از افغانستان زندگی میکنم. اوکی بسیار خوب. به افغانستان چی مشکلات دیدی؟ در افغانستان چی مشکلات؟ خب طبق معمول در افغانستان مشکلات های مثلا زیادی هست که اجتماعی و بله. یا امنیتی و مثلا از هر لحاظ مردم یعنی مشکلات زیادی را داره. خب ما مثلا دومش زودتر یاد کنیم، چون مثلا مشکلات ها خیلی زیاد است در افغانستان. خب خرابترین خاطرت من خرابترین خاطره فکر نکنم مثلا یک خاطره خیلی بدی داشته باشم، یعنی خاطرات مثلا خیلی بدی نداشتم که تاثیرگذار مثلا بوده باشه بالای زندگی شخصی خودم. بله. خب مریم جان، ما زیاد لایوایت دیدیم، برنامه‌ایت تماشا کردیم از طریق فیسبوک. فکر میکنم هر کس که فیسبوک داشته باشه چهره خودت دیدن. ای کرکترت است یا خودت ای کار برای تبلیغات میکنی؟ خب وانا جان عزیز، یعنی ما جوری که مثلا طوری که ظاهر میشم در لایف ها، این شخصیت اصلی خودم است و ما فکر میکنم که ما مثلا کدام دلیلی نمیبینم که نقش بازی کنم با مردم و یا خودم مثلا طوری دیگه نشان بدم چیزی که ما اصلا مثلا نباشم. ما کدام یعنی لازم نمیبینم اصلا همچین کار را بکنم. و نمو چیزی که هستی پشت روی کمره. بله خوشبختانه مریم جان، خوشحال هستم. ما که اینمی ویدیو را پست کردم که مثلا شما به برنامه ما میایین.
بسیاری بینندای ما سوال کردن که چرا هر وقت که شما میایین به روی لایو یک بوتل شراب به دستتان است؟ اوکی. خب وانا جان عزیز، ای که مثلا به دلیلی که مثلا من لایف میایم، خب دلیلای خاصی وجود داره. اول مثلا دلیلش این است که من یعنی دوست دارم که مبارزه کنم بر ضد خرافات دینی و همچنان در قدم دوم من فکر میکنم هر انسان یعنی آزاده هست، آزاده خلق شده و هر انسان اختیار ای را داره که مثلا جوری که خودشان بخواه همون قسم زندگی کنه. اوکی. مریم جان، خب تو زیر ویدیوهایت نه زیاد مردم نشته کردن مثلا نمیمانن که اولادایشان ویدیوهای خودت از طریق فیسبوک یا اینترنت تماشا کنن. نظرت درباره از این چیست؟ اوکی. خب وانا جان عزیزم، ما یعنی چیزهایی که در لایف های خود مثلا چیزهایی که مطرح میکنیم فکر نمی کنم در فهم یک کودک یعنی بگنجد. خب اکثرا مثلا لایف های ما را یعنی مردم مسلمان میبینه و من خودم مثلا یک شخص ضد دینی هستم و ضد خرافات اسلام و همچنان یعنی صحبت هایی که ما همیشه مثلا در لایف ها می داشته باشیم یعنی بیشتری وقتا مثلا ضد دین و مثلا ضد خدا باوری است و فکر نکنم که یک فامیل افغانستانی دوست داشته باشه که یک فرزند یعنی داشته باشه که او خدا ناباور باشه. خب به دلایل خاصی مثلا شاید خب اجازه ندن که لایف مرا ببینن. اوکی. مریم جان، تو چرا اساسیت داری مقابل مذهب؟ وانا جان عزیز، امی بدبختی های فعلا که مردم ما با او دست و پنجه نرم میکنه و کاملا مثلا انسان های زیاد در کشور داریم که حتی از حق و حقوق انسانی برخوردار نیست. خب ما اگر دقیق فکر کنیم کلش به خاطر همین دین مذهب است. به نظر من یعنی هر انسان آزاده‌ای، هر انسان با وجدان، هر انسان با غیرتی باید صدا بلند کنه به ضد خرافات دینی. دین اگر باشم باید مثلا یک چیز شخصی باشه، یعنی اما اعتقاداتشان مردم دیگر اذیت نکنه. حالا شاید مثلا ما خیلی جوانا رو میبینیم که اصلا مثلا دوست نداشته باشه که مسلمان باشه یا دوست نداشته باشه که مثلا به خدای خیالی باور داشته باشه. خب این دلیل به این نیست که مردم ما یا جامعه ما مردم ما وادار به این کنه که یعنی باید به او خدای خیالی باور داشته باشه و همچنان دین اسلام که یک دین ضد بشری است او رو باید قبول کنه. یا فکر میکنم که امی کافی است. اوکی. فکر میکنی که پیامت مثبت است؟ تا جایی بله. اوکی. یعنی اگر دخترت ویدیوهایت ببینه یعنی توی رو قبول میکنی؟ فکر میکنی که یک رول مدل هستی برای اولادت؟ خب او دیگه باز یعنی من نمیتونم به جای یک انسان دیگه قضاوت کنم یا به جای یک انسان دیگه حرف بزنم. بله. یا خب یعنی قضاوت تنها دخترم کرده میتونه وقتی که ببینه. بله. مریم خب جان، من خودت نمیتونم یعنی شخصا به جای دخترم صحبت کنم یا قضاوت کنم یا از دیدگاه مثلا دخترم ببینم که من چرا یک شخصیت دارم. بله. مریم جان، خودت که مثلا نام افغان مشنوی یا لغت افغان مشنوی به فکرت چی میآید؟ نام افغان میشنویم یعنی به فکرم چی میآید؟ چی احساس میکنی؟ یعنی جای افتخار است برات که افغان هستی؟ خب وانا جان، در قدم اول شخصیتی که من دارم یعنی طوری که من زندگی میکنم، من خدا متعلق به هیچ کشور و به هیچ نژاد نمیدانم. ای که اشخاصی هستن که به نام افغان بودن که افتخار میکنن یا چی میکنن، من را کاملا مثلا موضوع شخصی یا آزادی فردی حساب میکنم. ولی من خودم شخصا هیچ وقتی مثلا افتخار به این نمیکنم که من یک افغان هستم یا مثلا از کدام نژاد هستم نمیدانم متعلق یعنی به چی کشور به کدام کشور هستم. من میگم مثلا انسان ها آزاده خلق شده و دین و مذهب و نمیدانم نژاد و کشور یک چیز خیلی بی‌بنایی است که یک انسان آگاه با او فخر کنه یا که مثلا افتخار کنه که من افغان هستم یا پاکستانی هستم یا ایرانی هستم.
بیشترین بینندایتان از کجاست؟ من میبینم که زیاد ایرانیان شما رو تماشا میکنن. بله خب بیشتری بیننده های مثلا لایف اینستاگرام ما خوشبختانه که مردم عزیز ایران هستن. خب از ایران افغان هم زیاد شما رو تماشا میکنن، بیشتر مرداست یا خانما؟ 50-50 است، یعنی دقیقا گفتن نمیتونیم که بیشترشان افغاناست یا مثلا خانماست یا مرداست، ولی کلا فکر میکنم 50-50 باشه. 50-50 اوکی. بله. یعنی شما فکر میکنین که شما از طریق فیسبوک نه چطور مشهور شدین؟ یعنی چی کردین که شما مشهور شدین؟ ایقا که من مشهور شدم والا ما نمیدانم، یعنی ما دلیل خیلی خاصی ندارم یا نمیبینم که ما مثلا بیان کنم که ما چرا اینقدر مشهور شدم. خب فکر میکنم که ما یک انسان حقیقی هستم و مردمانی مثلا فعلا بیشتر حقیقت دوست دارن و دوست دارن یک انسان واقعی را ببینه، نه اینکه یک انسان باشه مثلا دو نقش داشته باشه، در یک نقش خود خیلی شریف نشان بده و در یک نقش مثلا چهره حقیقی یا مثلا امو شخصیت اصلیشان باشه که شاید خوشایند نباشه. بله. یعنی چی شد که شما تصمیم گرفتین که من میایم از طریق فیسبوک و صحبت میکنم و پیام خدا برای مردم میرسانم؟ خب وانا جان عزیز، یک کم سوال سختی است، چون ما کلا اولین باری که لایف شروع کردم اصلا کلا یعنی تصمیم خیلی خاص نداشتم که ما پیام برسانم به مردم یا اینکه مثلا کلا انجوی کنم یا چی شوم. ما فقط دوست داشتم با مردم بیشتر آشنا شوم و او کسایی که فعلا در افغانستان زندگی میکنن یا در کشورهای دیگه ای هستن، ما دوست داشتم یک انسانی کاملا یعنی آزاداندیش با هیچ که مشکل نداشته باشم و همیشه چی است بتونم مثلا با مردم کلا بیشتر آشنا شوم، یعنی بیشتر دوست داشته باشم، بیشتر اصلا کلا نمیدونم خیلی چی است، سخت است فکر کنم یکم سوال کنم. اوکی. یعنی 10 سال بعد شما مثلا به آینده خود چی میخواین؟ خب 10 سال بعد وانا جان عزیز، تلاشی که من فعلا دارم فعلا میکنم 10 سال بعد من دوست دارم که یک بزنس شخصی داشته باشم، البته بتونم یک بار باز کنم. اوکی یک بار. بله یک بار باز کنم برای مردم افغانستان عزیز که بیا یگان پیک جنگی کنن. ببخشید مذاق کردم. خب مریم جان، شما اگر بتونین که دوباره یک زندگی دیگه برای خود انتخاب کنین، اینمی را انتخاب میکنین یا یک راه دیگره؟ یا کاملا امیر را عزیزم. اوکی. چرا ای را انتخاب میکنی؟ خب مردم که انتقاد میکنن سرتان، نظرتان چیست؟ من میبینم که یگان طور خوب سعی جوابشان میتین، مگر ای سرتان تاثیر میکنه؟ بله اوکی. خب در قدم اول وانای عزیز که ما دوباره امیر را میخوایم انتخاب کنم، چون ما هیچ اشتباهی نمیبینم، یعنی خودم کاملا خود راحت احساس میکنم، یعنی وجدانن از هر لحاظ من راضی هستم. بله. و در قدم دوم ایمان مثلا قضاوت دست مردم که مردم چه فکر میکنن. خب یک چیزی را که ما واقعا مثلا میخوایم پیام بدم به مردم این است که مردم چی مرا خوب ببینه چی بد ببینه، این در زندگی شخصی ما هیچ تغییرات نخواهد داشت. بله. یعنی نه اعتماد به نفس ما را کم میکنه و نه اعتماد به نفس ما را بالا میبره، چون ما چیزی که هستم خودم هستم و تصمیم گرفتم و من مطمئن هستم که کار اشتباه نمیکنم. به نظر من یک آزادی فردی است، هر کسی هر جور دوست داشته باشه زندگی کنه. مثلا یک کسی دوست داره 24 ساعت مسجد بره نماز بخونه، مگه ما میگیم که چرا تو مسجد میری نماز میخونی در حالی که حتی نماز تبع فارسی یاد نداری، عربی میخونی، اصلا که با گفته خودتان خدا میدانه که شما چی میگید. بله. خب ما مگه انتقاد کردیم؟ خب پس ما مردم هم مثلا چی است به نظر خودم، یعنی اصلا مهم نیست که مردم چی فکر میکنن و چرا مرا قضاوت خواهد کرد، اصلا با من مهم نیست. خب مریم جان، پیش از پیش میخواستم که براتون اشاره کنم، باز اگر میخواین که جواب سوال بتین، میتونم یک سوال کوچک درباره یک اونمو ویدیو، یک داکیومنتری که برآمده بود درباره ازو کمک صحبت کنیم؟
اوکی اوکی. وانا جان. خب وانا جان عزیز، ما شما درباره‌اش صحبت کنین. چون یک ویدیو، یک داکیومنتری برآمده بود از طریق یوتیوب که امریکایی‌ها به خلم او رو جور کرده بودن و به این ویدیو مثلا نشان میداد که مریم جان پراستیتوت است. مریم جان درباره از این صحبت کنین. بله اوکی. خب وانا جان عزیز، در قدم اول که ایرا مثلا آمریکایی‌ها نساخته بود و یک دو تا بچه افغان بودن که از جرمنی آمده بودن. با گفته‌های خودشان اینا کسانی بودن که در مؤسسات اروپایی کار میکردن که مثلا کلا خانمایی که بی سرپرست باشه یا مشکلات مالی دارن در افغانستان با اونا کمک کنه. یعنی یک مستند کار داشتن که یک کسی بتونم چهره خود نشان بده و هم صحبت کنه که امی اسناد هم مثلا با مؤسسات که با خانمایی که مثلا میخواستن کمک کنن که با اینا یک اسناد نشان بدن، یعنی اسناد نشان بدن که پروف دارن. و چی از ما یکی از دوستای ما مثلا ما با اینا آشنا کردن، درخواست دادن، ما گفتم اوکی چی از من مشکل ندارم، من میتونم مثلا چهره خود نشان بدم و صحبتم کنم. خب طبق معمول اصلا قرار نبود که ویدیو پخش شود، ولی متاسفانه ای که این کار مثلا بعدن که ما اسم در سوشال میدیا طرف برآمدن که ویدیو رو پخش کردن، ما این رو کاملا یک کار غیر انسانی میدونم، چون هیچ انسانی نباید به خود اینقدر حق بده که در مسائل خصوصی زندگی دیگران مداخله کنن و یا او را بخواه مثلا یک چیز نشان بده که در حقیقت او شخص نباشه. فکر میکنم این کار غیر انسانی است. اوکی. ایره چند سال پیش پر کرده بودن. شما به افغانستان زندگی میکردین؟ بله در افغانستان بودم. سال 2000 فکر کنم سال 2007 بود. اوکی. نظرتان چیست درباره میدیای افغانستان، درامای افغانستان، میدیای افغانستان؟ شما کدام مشکل داشتین که یکی از این شخصا که مثلا میان به یوتیوب صحبت میکنن؟ نه. خب وانا جان عزیز، درباره میدیای افغانستان فکر میکنم میدیای افغانستان نسبتاً به بعض کشورها خوبتر است، چون کشور عزیز ایران، روسیه، کره شمالی و یعنی در این سه کشور که هستن، خب یعنی آزادی بیان فکر کنم آزادی بیان اصلا ندارن، چون همیشه مثلا سانسور میشن، یا اینکه مردم او حرفی که یعنی واقعا میخواد که یک کس را نقد کنه یا راجع به یک چیز صحبت کنه، فکر میکنم اجازه ندارن. ولی در افغانستان میبینیم که اشخاصای مثلا کمدین باشه یا مثلا اشخاصای زیاده را میبینیم که حتی رئیس جمهور نقد میکنه، حتی مثلا در مورد دین مثلا امیزد خرافات و چیزا که باشه صدای خود که بالا میکنه. فکر میکنم افغانستان نسبتا با بعضی کشورها بهتر است. بله. شما کدام مشکل داشتین که یکی از این شخصای یوتیوب؟ نه خیر، فکر نمی کنم. من اصلا کلا خودم شخصا در تماس نیستم با مردم عزیز افغانستان. اوکی. مریم جان، شما کی رو تعقیب میکنین؟ کدام رول مدل دارین؟ کدام کس است که شما تعقیب میکنین؟ نه فکر نکنم. خودتون رول مدل خود هستین؟ زیاد وقت من خیلی محدود است، چون هفته 5 روز کار میکنم و کلا خب روزای مثلا شنبه یک شنبه که کار نمیکنم، خودم مثلا کلا برنامه دارم یا روی یک موضوعی مثلا کار میکنم، مثلا فکر کنم تا وقتی چی ندارم که مثلا خودت یعنی بشونم یک کس رو تعقیب کنم. خودت که با لایو میایینه پیش از پیش یعنی پرکتیس میکنی که تو چی میگی یا میایی شروع میکنی؟ نه خیر نه ما لایف های ما خیلی مثلا طبیعی، خیلی نچرال است و وقتی که مثلا من لایف میایم کلا مثلا اگر موضوعی رو انتخاب کرده باشیم سر و حتما صحبت میکنیم، عکس میکنیم و دوستای عزیزی که از کشور ایران عزیز، از کشورهای مثلا اروپایی بیشتر مثلا بچه و دخترها میاین. باز لایف های ما معمولا آزاد است و هر شخصی که دوست داشته باشه راجع به دین صحبت کنه، راجع مثلا به سیاست صحبت کنه، یا اینکه کلا مشکلات اجتماعی خودشان داشته باشن صحبت کنن. ما مثلا به همه که وقت میتونم که پیام خود داشته باشه، یعنی از طریق لایف من. اوکی. پیامت چیست برای افغانا که به داخل افغانستان هستن؟ خب به داخل افغانستان پیام ما به افغانستان‌های عزیز همی است که امی قرآن رو به زبان فارسی بخوانن. این را یک کتاب مقدس گفته حساب کرده به تاقچه‌های بالا نمانن، یعنی باید قرآن رو به زبان فارسی بخوانن که کلا یعنی از همین مشکلات و بدبختی زندگی که دارن فعلا
یعنی خلاص شوند تا کی. حالا مثلا از یک نگاه فکر میکنیم که بالاتر از 40-45 سال است که در کشور ما جنگ است. مردم حتی از حق و حقوق انسانی برخوردار نیستن. مردم حتی نماز میخونن، معنای نماز خدا نمیفهمن. 24 ساعت قوم پرستی و در سر کله یکی دیگه بزن، یکی دیگه را دو بزن. این واقعا من فکر نمیکنم که یعنی اینا مثل یک انسان زندگی میکنن. خب مریم جان، اگر شما رئیس جمهور افغانستان باشین چی رو تغییر میتین؟ ما اگر رئیس جمهور افغانستان باشم، اول خو ملاها را حق نمیتونم که با زور سر مردم نماز بخونن یا اشتکار را ببرن مدرسه به اونا قرآن درس بدن. و دوما کلا قانون اسلامی را گم میکنم از افغانستان. اوکی. خب مریم جان، کدام گفتنی دیگه داری برای بینندای عزیز؟ نه خیر، خیلی چیز خاصی ندارم گفتن. خب مریم جان، قن پیام چیز برای همه بیننده که برنامه تا تماشا میکنن نمیاله؟ پیامی خیلی خاص ندارم، ولی آرزو میکنم که در هر جایی هستین همیشه خوش باشین، آرام باشین و دیگه بله. پیام خیلی خاص ندارم. خود تشکر مریم جان قند، تشکر که میمان برنامه ما امروز شدی و تشکر از همگی که برنامه را تماشا کردن. مریم جان قطع شده؟ اوکی. جان؟ بازم تشکر مریم جان. یا خواهش میکنم. تشکر. شب خوش برات میخوایم. یا شب و روز خوش برات. تشکر. خداحافظ. بای. خب بینندای عزیز برنامه وانز شو، بازم امیدوار هستم که خفه نشده باشین. ما میمانای مختلف میارم به این برنامه و من کوشش میکنم که اونمو شخصا، اونمو چهره که به یوتیوب و اینستاگرام بیشتر فالوور دارن و نام دارن، اونا رو میارم به برنامه. کوشش میکنم که هنرمند بیارم، آرتیست بیارم، میوزیشن بیارم. اینمی چهره را که از طریق اینستاگرام ما فکر میکنم که اینا را از طریق یوتیوب و اینستاگرام و فیسبوک تماشا میکنیم. ما اینمی چند ماه پیش که برنامه را به یوتیوب برده بودم، چون بینندای اینترنت و یوتیوب فرق میکنه و من میخوایم که اونمو دنیای یوتیوب و اینترنت به تلویزیون بیارم. و اگر شما کدام پیشنهاد دارین میتونین بازم برای ما ایمیل کنین به aatv1000@gmail.com. برنامه آینده ما روز چهارشنبه ساعت 7 بجه یک مصاحبه لایو داریم که یک هنرمند عزیز کشور ما افغانستان. حتما باز از طریق فیسبوک اعلان میکنیم که این هنرمند کی هست و میتونین که سوالایتان برای ما ایمیل کنین. امیدوار هستم که برنامه امروز ما مورد پسندتان قرار گرفته باشد. شب و روز خوش براتان میخوایم. خداحافظ.